امام بخاری رحمت الله علیه از مادر مؤمنان عایشه رضی الله عنها روایت میکنند که عایشه میگویند وقتی اولین مراتبه به پیامبر صلی الله علیه و سلم وحی نازل شد و اولین مراتبه حضرت جبرئیل علیه السلام را با صورت اصلی خود دیدند، بسیار به دهشت افتادند و لرزان به خانه آمدند و گفتند زملونی زملونی، مرا پیچانید مرا پیچانید. مادر مؤمنان خدیجه رضی الله عنها پیامبر صلی الله علیه و سلم را پیچانیدند. وقتی پیامبر صلی الله علیه و سلم یک کمی آرام شدند، به همسرشان خدیجه گفتند لقد خشیت علی نفسی، من بر خودم ترسیدم. یعنی وقتی جبرئیل علیه السلام را با صورت اصلی خود اولین مراتبه دیدن، پیامبر صلی الله علیه وسلم تصور نداشتند و وقتی جبرئیل علیه السلام پیامبر صلی الله علیه وسلم را سخت به آغوش گرفتند، حتی پیامبر صلی الله علیه وسلم میگویند که قریب بود که جانم برآید، پیامبر صلی الله علیه وسلم به دهشت افتادند و ترسیدند. میدانید خدیجه رضی الله عنها و پیامبر صلی الله علیه وسلم چی گفتند؟ این زن بغیر از آنه که مهربان بود، بغیر از آنه که بسیار شوهر خود را پیامبر صلی الله علیه وسلم را دوست می داشت، این زن شوهر خود را خوب می شناخت، بسیار نزدیک بودند. گفتند کلا والله لا یخزیک الله ابدا، گفتند قسم به نام الله هرگز شما را خداوند خوار و ذلیل نخواهد کرد. و انک لتصل الرحم و تصدق الحدیث و تحمل الکل و تقری الضیف و تعین علی نوائب الحق. گفتند ای شوهر عزیزم، شما خویشاوندان را میپیوندید، وقتی شما سخن میکنید همیشه سخن راست و صادق هستید، سخن راست میگویید، هرگز از شما دروغ نمیبراید. و تحمل الکل، و شما همیشه به شخصان ضعیف و بینوا و بیچاره دست کمک دراز میکنید. و شما و شما و شما و چند صفتهای خوب شوهرشان را ذکر کردند. گفتند شما که انسان اینقدر خوب هستید، هرگز شما را خداوند خوار و ذلیل نخواهد کرد. بعضی نفرها در ایام جوانی بسیار کارهای خوب میکنند، به همه دستیاری دراز میکنند. الله سبحانه و تعالی هرگز این خیل نفرها را خوار و ذلیل نمیکند. اما بعضی نفرها بسیار انسانهای متکبر هستند، بسیار انسانهایی هستند که جامعه از آنها یگان ذره منفعت نمیبرد. این خیلی انسان ها وقتی پیران سالی خوار و ذلیل می شوند. اصلا علاقه زن و شوهر یا عموما علاقه ها دو نمود علاقه می شود: علاقه سطحی و علاقه عمیق، یعنی چقور، زیج. فرقیت بین این دو علاقه چیست؟ چخیل است؟ علاقه سطحی همین گونه علاقه است که عبارت از چیزهای ضروری، معلوماتهای ضروری، مثلا سلام علیکم و علیکم السلام، چه حال داری؟ حالم خوب است. مکتب رفتی نرفتی؟ یا مثلا همسر باشد به شوهرش وقتی زنگ میزند در خانه فلان فلان چیزها کمبودی هست، فلان چیزها را بیارید. فقط آن چیزهایی که روزمره است و چیزهای اساسی است عبارت از همین چیزها است. اما علاقه زیج، علاقه که بسیار عمیق است، این علاقه از هر یک چیزهای میده چویده، از هر یک تفصیلات یک شخصیت با خبر می شود. مثلا پیامبر صلی الله علیه و سلم به همسرشان عایشه رضی الله عنها گفتند ای عایشه، من میدونم که شما کی خوشحال می شوید و کی غمگین می شوید. عایشه گفتند کدام وقت؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند وقتی شما خوشحال هستید، اگر قسم خوردنی شوید میگوید که
قسم به نام پروردگار محمد. وقتی غمگین هسته میگوید که قسم به نام پروردگار ابراهیم علیه السلام. بعد عایشه مادرمون گفتن بله لا اهجر الا اسمک یا رسول الله. گفتن بله بجز همین ترک نام شما دیگر چیزی از من صادر نمی شود. ببینید چقدر آنها علاقه هاشون عمیق و زیچ بود که هر یک تفصیلات را درک میکردند و احساس میکردند. الله حق سبحانه و تعالی تمام عائله های مسلمانی را عائله های نمونوی گرداند و مهر و محبت را بین زن و شوهر زیچ گرداند و همیشه زیر سایه قرآن و رضایت الله حق سبحانه و تعالی زندگی به سر بردن را الله حق سبحانه و تعالی هر یکی ما و شما را موفق گرداند.